الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. همچنان در بحث جستجوی گنج هستیم، گنج هایی که خیر و برکت فراوانی رو برای ما به ارمغان خواهد آورد، هم در امر دنیای ما هم در امر آخرت ما. در روزی که در پای میزان ها می ایستیم، روزی که در اونجا مثقال ذره هم وزن می شود، در اونجا ببینیم ثروتمند حقیقی چه کسانی هستند. آیا اونهایی که در دنیا مال فراوانی را جمع کرده اند ثروتمندند، یا اونهایی که در روز قیامت بارها و فراوانی رو از حسنات و از اعمال نیک در میزان قیامتشون دارند؟ به همین خاطر من راههایی رو به شما یاد میدم که ثروتمند باشید در اون جایی که ثروتمند حقیقی معلوم می شود، نه اونی که عمرش رو تلف کرده است فقط در طلب گنج دنیا. اونی که در طلب گنج باشد، گنج همان گنج حقیقی است که در درون خودتون رو ثروتمند باشی و در واقع خودت هم باز همین رو داشته باشی و در پای میزان قیامت روزی که در برابر پروردگار عالم قرار میگیریم باز هم ثروتمند باشید. امروز در مورد گنج تسبیح صحبت خواهیم کرد. سبحان الله گفتن چقدر اجر دارد و چه تأثیری دارد. تسبیح کردن خداوند و پاک و منزه دانستن چقدر هست. یک اعرابی اومد خدمت رسول الله علیه السلام. اعرابی یعنی یک شخصی که اهل باده نشین هست، از شهر و از سر و صداهای شهر و از پیشرفت‌هایی که در شهر هست خبری ندارد. این پیرمرد اومد خدمت رسول الله علیه السلام گفت که یا رسول الله، من خیلی تلاش کردم که قرآن رو حفظ کنم اما نتونستم، حفظم نشد. چیزی رو به من یاد بده که آسون باشه و بتونم اون رو یاد بگیرم. رسول الله علیه السلام فرمودند، گفت بگو سبحان الله الحمد لله و لا اله الا الله والله اکبر. و این وقتی اینطوری گفت سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اکبر. و این اعرابی هم همونطوری که از رسول الله علیه السلام یاد میگرفت، انگشتشو اینطوری میکرد، میبست و دستشو اینطوری گرفت و رفت. رسول الله علیه السلام فرمودند که این اعرابی دستاشو پر از خیر کرد و رفت. و یکی از نعمتهای خیلی بزرگ، اون چیزی که خیلی اجر فراوانی دارد، تسبیح گفتن است. تسبیح یعنی چی؟ سبحان الله گفتن چه معنی دارد و چرا ما میگیم سبحان الله؟ کلمه تسبیح و سبحان الله گفتن یعنی خداوند پاک و منزه است از هر عیب و نقصی. هر عیب و نقصی که باشد خداوند از اون پاک و منزه است. و در قرآن کریم خداوند توجه ویژه‌ای به تسبیح گفتن کرده است و همچنین از نشانه‌های عبادت و پاکی و از اعمال بسیار با ارزش تسبیح گفتن است. تسبیح گفتن نه تنها به زبان، بلکه به فعلمون، به رفتارمون، به گفتارمون و به زبانمون هم تسبیح کنیم. و اما در خود قرآن کریم آیات بسیار متعددی دستور به تسبیح داده است که خداوند در سوره غافر فرمود وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار. وسبح، تسبیح کن در صبح و در شام. یعنی دو وقت رو اختصاص بده به این که تسبیحات کنی و خداوند رو ستایش کنی و از اون رو از عیب و نقص بری بدانی. و وقتی که شما میگویید سبحان الله، یعنی خداوند هیچ عیبی درش نیست. هر چیزی که تو تصور کنی که عیب، خداوند اون رو نداره. و هر چیزی که تصور کنی که نقص، در خداوند نیست. خداوند کمال جلال و جمال و ذات و صفاتش در عین کمال و اوج کمال هست. و وقتی که کسی مشرک هست خدا رو تنزیه نکرده، چون برای خداوند نقص قائله، زیرا که شریک براش قرار داده و این یک ضعف بزرگ است. لذا این یک نقطه. و در آیه دیگری هم فرمود ولقد خلقنا السماوات والارض وما بینهما فی 6 ایام. بعد فرمود وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
که این آیه بسیار زیبا میفرماد ولقد خلقنا السماوات والارض، ما زمین ها و آسمان ها رو، زمین و آسمان ها رو آفریدیم. در میفرماید اونی هم که در بین زمین و آسمانه، یعنی همه مخلوقات دیگر رو در 6 روز، یعنی در 6 فتره زمانی و در 6 مقطع زمانی ما همه خلائق رو خلق کردیم. خلق السماوات والارض و ما بینهما، اون چیزی که بین آسمان ها و زمین هست از همه کهکشان ها، ستارگان و موجودات دیگه در 3 مرحله آفریده شده اند. بعد فرمود و ما مسنا من لغوب، وقتی که این کارو کردیم، این همه خلائق رو آفریدیم، هیچ نوع خستگی یا نقصی یا مشکلی یا سختی در مسیر ما نبود. یعنی خداوند برای آفریدن هستی هیچ سختی متحمل نشده، چون خداوند قادر مطلقه، با یک امر کن فیکون این جهان هستی ساخته می شده است. لذا فرمود و ما مسنا من لغوب، حتی کمترین خستگی، کمترین سختی، کمترین مشکلی وجود نداشته است که خداوند برای ساختن و خلق آسمان ها و زمین متحملش شده باشه. بعد فرمود فاصبر علی ما یقولون، صبر کن بر اون چیزی که مشرکین میگویند، صبور باش، تحمل کن. ولی وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس و قبل الغروب، و تسبیح کن خداوند رو قبل از طلوع آفتاب و قبل از غروب آفتاب. قبل طلوع آفتاب نماز صبح رو میخونی و در اون وقت شروع میکنی به تسبیحات و اذکار صبح رو میخونی، و قبل غروب هم باز هم نماز عصر رو میخونی، بعد اون هم تسبیحات و اذکار مساء و شام رو میخونی. این وقت مبارکی است برای تسبیح گفتن. یا در آیه دیگری فرمود که در سوره طه میفرماید و من آناء اللیل فسبح و اطراف النهار لعلک ترضی. اگه میخوای به خوشنودی برسی، فرمود و من آناء اللیل فسبح، در پاره‌هایی از شب، در دل شب، در عمق تاریکی شب تسبیح کن. فسبح، خدا رو پاک و منزه بدار، خدا رو تمجید کن، خدا رو مدح کن، خداوند رو بستا و هر عیب و نقصی رو از اون دور کن. خداوند رو به کمال صفاتش، به جمال صفاتش، به جلال و عظمت خودشون رو بستا و تسبیح کن و سبحان الله بگو. و بعد فرمود و اطراف النهار، و اطراف روز هم. اطراف روز 2 طرف داره، یک طرفش صبح هست، یک طرفش هم شب هست، و اگر وسط رو هم حساب کنیم میشه ظهر هم، و در نتیجه کل اوقات رو تسبیح کردی. صبح رو اطراف النهار میشه صبح و ظهر و عصر و مغرب و عشا میشه آناء اللیل، در شب هست، یعنی نمازها رو شامل میشه. به اضافه اینکه این اوقات دستور داده شده که تو تسبیحات خاص کنی، خداوند رو به یکتایی بستایی، چون در اینجا بحث هم رد بر مشرکین هست که شرک می‌ورزند و خداوند رو دارای عیب و نقص می‌دانند، و یا اینکه نصارا برای خداوند فرزند قائلند و همسر قائلند و 3 خدا رو می‌دانند، و یا یهودیان که باز هم اونا هم برای عزیر رو فرزند خدا میدانند. خدا رو پاک و منزه بدان. و در جاهای متعددی خداوند دستور به تسبیح میده. فرمود و سبح بحمد ربک حین تقوم، و خداوند رو تسبیح کن وقتی که به پا میشی، یا از خواب به پا میشی، یا از مجلست به پا میشی، یا از هر جایی که بلند میشی خداوند رو تسبیح کن، سبحان الله بگو. و من اللیل فسبحه، و در شب بعضی از شب رو تسبیح بکن. و ادبار النجوم، و بعد از این که طلوع و غروب ها که صورت میگیره، و بعد از ادبار النجوم یعنی وقتی که اوقاتی که طلوع و غروب میکنه، یا اوقاتی که ابتدا و انتهای ماه ها هست. ببینید چقدر اهمیت داره تسبیح و حمد گفتن خداوند، که خداوند این گونه به اون دستور داده است و اهمیت دارد. از جمله جاهای دیگری که باز هم خداوند دستور داده فرمود فسبحان الله حین تمسون و حین تصبحون و له الحمد فی السماوات والارض.
پس خدا رو تسبیح کنید، بگید سبحان الله حین تمسون و حین تصبحون، در وقتی که میخواید شب کنید بخوابید و در وقتی هم دوباره بیدار میشید و روز رو میخواید شروع کنید. شروع شبتون با تسبیحات و سبحان الله گویان باشه و شروع روزتون هم با سبحان الله گفتن باشه. این خیلی اهمیت داره که چنین عبارتی رو فرموده و در جمله دیگری فرمود و عشیا و حین تظهرون، و در شبان و وقتی که ظاهر میشوید یا ظهر میکنید یا آشکار میشید در روز هست بروز میکنید. سبحان الله گفتن در همه این اوقات بسیار ستودنی. سبحان الله حین تمسون، سبحان الله حین تصبحون، سبحان الله عشیا و سبحان الله حین تظهرون. همه اینها اوقات مبارکی است برای تسبیحات گفتن. در آیت دیگری فرمود الم تر کیف الم تر ان الله یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات. شما مگه نمی بینید که همه اون چی که در آسمان و زمین است در حال تسبیح گفتنند، تسبیح میکنند، هم به زبان خودشون هم به حالشون. یعنی چی به حالشون؟ زبانشون رو که ما نمیفهمیم ولی به حال خودشون به وضعیتشون به ما نشون میدن، میگن اون خدایی که خالق هستی هست پاک و منزه هست، قادر و توانا هست، علیم و حکیم هست. خدایی که منو آفریده به این شیوه که تو میبینی، به این حرکتی که در جهان هستی هست، تمام مخلوقات دارن اطاعت از امر خدا میکنن و خدا رو تسبیح میکنن، میگویند به زبان حالشون میگویند خداوند پاک و منزه، قادر و توانا، عظیم و بخشنده و رحمت و قدرت و عظمتش همه جهان رو در بر گرفته. همه اینها رو به زبان دارن میگن، به زبان حال و مقالشون دارن میگن و ما هم همراه اونها بشیم. یا در آیه دیگه فرمود و این من شیء الا یسبح بحمده. هیچ چیزی در دنیا نیست مگر اینکه خدا رو تسبیح میکنه. شما هیچی رو نمیبینید که خدا رو تسبیح نکنه. حتی اون کسی که مسلمان نیست، کافر است، به زبان و به عقلش کافره، اما به جسم و جوارحش کاری رو انجام میده که خداوند به او سپرده است. چشمش اون گونه میبیند که خدا میخواهد، گوشش اون گونه میشنود که خدا میخواهد. کسی نمیتونه قانونی برای گوش و قانونی برای چشم درست کنه. قانون دیدن و شنیدن قانون خداست. قانون این که بدن ما، قلب ما چگونه کار میکنه، چگونه خون رو پمپاژ میکنه و به همه بدن میرسونه، امر خداوند و خواست خداونده. ما نیستیم که به جسممون دستور میدیم که قلب چه وقتی بیست چه وقتی کار کن، بلکه خودش به میل خودش رو به دستور خدا کار میکنه، اون گونه که خدا بهش دستور داده. لذا حتی جسم ما هم خدا رو تسبیح میکنند. پیامبر به مسئله تسبیح دادن خیلی اهمیت داده، خیلی اون رو ستوده. من میخوام بخشی از این که گفتم ما گنجی رو داریم به اسم تسبیح گفتن، این گنج رو به شما معرفی کنم. یکی این که تسبیح گفتن عبادت اهل بهشته. اون کسی که بهشتی هست در این دنیا خودش رو عادت داده به تسبیح کردن، به سبحان الله گفتن. ببینید خداوند در مورد اهل بهشت میفرماید و دعواهم فیها سبحانك اللهم و تحیتهم سلام. اهل بهشت دعایشون و عبادتشون میگن سبحانك اللهم، خداوند رو تسبیح میکنند و سلام بر همدیگه هم سلام میدن. و تحیتهم یعنی اینکه وقتی به هم دیگه میرسن میگن السلام علیکم، سلام میدن. سلام تحیت گفتنشونه و دعاشونم، عبادتشونم تسبیحات کردن و سبحان الله گفتنه. در آیه دیگر فرمود دعواهم فیها سبحانك اللهم، که این تسبیح گفتن اونها در اونجا مشغول به تسبیح هستند. یکی دیگر از آثار مهم تسبیحات گفتن، یا همونطوری که گفتیم گنج مهمی از گنجینه های خیر هست، اینه که سبب فراخی دل، انشراح صدر و سعی صدر می شود و فراخی رو برای انسان می آورد. که میبینیم در اختلافی بین حضرت علی و فاطمه بود و به خاطر اینکه حضرت فاطمه خسته می شد از اینکه کار خونش زیاد بود، درخواست کرد که یک جاریه‌ای براش بیاره که در کار خونه کمکش کنه. حضرت علی هم نداشت این کارو بکنه، گفت که ندارم و سر همین بحثشون بود
که پیامبر بحث اونها رو شنید، گفت که در سر چی بحث میکند و داستان رو گفتن. رسول الله فرمود من چیزی رو بهتون یاد میدم که اگر این رو بگید خداوند به شما انشراح صدر میده و براتون گشایش ایجاد میکنه و از اونی که درخواست کردید بهتر است. گفت که الا ادلکم علی ما هو خیر لکما من خادم، چیزی رو بهتون بگم که از اون خادمی هم که بیارید، اون نوکری هم که بیارید کار کنه براتون، از اون بهتر است. اذا اتیتما مضجعکما، اگر وقتی که میخواید بخوابید بگید تکبر الله 34 چه 34 بار الله اکبر بگید، بعد فرمود 33 بار سبحان الله بگید، 33 بار الحمدلله بگید، این میشه 100 تا. گفت که این رو بگید از اون براتون بهتره، خیلی ثوابش بیشتره. و این در از جهت اینکه آرامش به دل انسان ها میده و سعی صدر بهش میده و میتونه تقبل مشکلاتی رو که وجود داره رو بتونه آسانی بپذیره و دعوا و مشکلات رو از بین خودشون بردارن. یکی دیگه از این گنج هایی که از تسبیح گفتن میگیریم اینه که سبب قوت بدن و نشاط بدن و فعالیت بدن میشود و همچنین روح. زیرا که شما وقتی که زبانت رو و دلت رو مشغول ذکر خدا میکنی، خداوند هم به تو قوت میده و باعث میشه که قدرت بیشتری بگیری. خداوند در قرآن کریم در جاهای متعددی فرموده، از جمله در بحثی که بحث استغفار هست میفرماید یمددکم بقوة، میفرماید یزیدکم قوة الی قوتکم، شما را نیرومندتر خواهد کرد، به شما قوت خواهد داد. و اما اگر بخوایم که چند تا از فواید دیگه ذکر رو بگیم، یکی اونها اولا محبوب ترین عبادت نزد خدا تسبیح کردن است که ما این رو در روایات متعددی از رسول الله علیه السلام میدونیم و همچنین سبب ذکر بسیار جامع و فراوانی هست که و اونیست که انسان داره انجام میده و به زبانش ذکر میکنه و به زبان تسبیحات رو میگه. این یکی از مسائل بسیار مهمی است که شما باید بدونید و اون همینه که تسبیح گفتن هر وقتی کسی که سبحان الله رو میگه خداوند برای اون درجه بسیار زیادی رو قرار میدهد و باعث میشه که میزان قیامتش سنگین بشه، باعث میشه که عبادتش فراخی و فراوانی پیدا بکنه. لذا تسبیحات گنجی است از اجر و ثواب و طاعات. به خاطر همینه که خداوند به اون دستور داده و اصلا اون کسی که خدا رو تسبیح نکنه، تنزیه نکنه، به خیری نخواهد رسید. وقتی که خداوند یونس رو از دل اون نهنگ بیرون آورد و نجاتش داد، فرمود ولو کان من المسبحین ولولا کان من المسبحین، اگر جز این نبود که جزو تسبیح کنندگان بود، للبث فی بطنه الی یوم الدین، در دل اون نهنگ تا قیامت میموند. ولی چون جزو تسبیح کنندگان بود خداوند نجاتش داد و فرمود و کذالک ننجی المؤمنین، اگه اهل ایمان هم تسبیح کنن اونها رو نجات میدیم. به انتهای برنامه امروز رسیدم. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میرسم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.